نوید بهاری شیرینی و اناری، نوید بهاری شیرینی اناری. شما اومدی تا اسم فاطمه بگیره موندگاری. ای کریمه قوم ماه منیره قوم، ای کریمه قوم ماه منیره قوم. برکت و نمک گرفته از وجود تو مدینه قوم، به یمن وجوده خدا تو آسمون و کهکشون ریشه کشیده. یه عالم بدونه که بیبی زینب آقام امام رضا رسیده. روح منو ریحان